چند وقت پیش داخل اینترنت یک سری ویدیوهایی داخل اینترنت داشتن پخش می‌شدن که یکی مثل این بود. قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم که میگفتن که چه میدونم امباپه دیکتاتور و حالا هر چیزی که هست. ما میخوایم امروز توضیحش بدیم. ببینید موقعی که امباپه اومد یک قراردادش تمدید کرد با پاریس سن ژرمن، اون موقع یه قرارداد فکر کنم گنده زیاد بود پولش. بعد یک سری اومدن گفتن که این پولی که امباپه گرفته داخل قدرتش توی اونجا تأثیر داره. امباپه هی میگفت نه نداره. یک سری گزارش هم حالا این وسط اومد که میگفت داره، ولی خب حالا به نکته جالبش اینجا میرسیم. همین چند وقتهای پیش، حالا نمیدونم حدودا چقدر، همین ویدیوها که وایرال شدن باز دوباره به سر مردم اینا زد و اینجا نکته اصلی ماست. یک سری کسا که دیگه نمیدونم باید چی بگم، پاش اومدن شروع کردن به میم ساختن. بود که مثلا داخلش امباپه مثلا میومد جلوی بازیکن وای میساد، بعد از اون میم ساخته بودن که آره چون قدرت همش قدرت دست امباپه است، اون دیگه جاشو میدونه باید بیاد جلو وایسته. این بود اینجا میذارم. قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزاء أنا مرض أنا مرض أنا مرض أنا مرض أنا مرض أنا الداء ومني تأتي أوجاع وليس لمدمني أبدا من یه ویدیویی هم پخش شد داخلش همین امباپه هست، داخلش چیز پوشیده، همین لباس هیتلر، احتمالاً لباس هیتلره. اینه قول الصوارم كي تسترد. خب همین دیگه. اگر ایده‌ای داشتین، ایده میم بعدی یا هر داستان بعدی که میخواین براتون توضیح بدم بگین حتما داخل کامنت ها. دیگه دارم سعی خودم کردم هر چه طولانی‌تر بشه دیگه، ته تهش همینه. من نمیدونم چیکار کنم دیگه.